حمله اوکراین به خاک روسیه تو ششم اوت نه تنها برای مسکو بلکه برای بسیاری که داخل اوکراین و اکثر کسایی که از بیرون به این جنگ نگاه می‌کردن شگفت‌انگیز بود. اما چرا اوکراین تصمیم گرفت در حالی که نیروهاش تو چندین نقطه از جبهه به طول 1000 کیلومتر درگیر هستن این جنگ جسورانه را انجام بده؟ نزدیک به یک هفته است که ارتش روسیه در تلاشه تا این تهاجم رو مهار کنه. در عین حال منطق پشت این عملیات آروم آروم در حال آشکار شدنه. شاید برای خیلی ها سوال پیش اومده که چه اتفاقی تو کورسک افتاد. تو ششم اوت نیروهای اوکراینی به شکل غافلگیر کننده به منطقه کورسک روسیه که تو مرز با اوکراین قرار داره یورش بردن. متاسفانه اطلاعات قابل اعتماد در مورد مقیاس این حمله خیلی کم وجود داره، ولی اوایل به نظر می رسید که این عملیات در سطح حمله متناوب گروه‌های خرابکار روسیه که با دولت ولادیمیر پوتین مخالف هستند. اونا سعی کردن که از اوکراین وارد روسیه بشن و اینطور به نظر می رسید که این مخالفان شامل صدها نفر از پرسنلی هستند که از نظر قومیتی روس هستند. اما در پی حمله اخیر درگیری نظامی با عمق بیشتری تو خاک روسیه رخ داد و وبلاگ نویسای نظامی روسیه از درگیری‌های شدید تو حدود 30 کیلومتری مرز خبر دادند. همچنین فرماندار منطقه کورسک به ولادیمیر پوتین گزارش داد که 28 روستای روسی تو دست اوکراینه. در پی انتشار این اطلاعات مشخص شد که نیروهای متعارف اوکراینی درگیر این حمله نظامی هستند. به نظر میرسه در حالی که روسیه به چندین نقطه کلیدی از خط مقدم اصلی که درگیری‌ها اونجا همچنان سنگینه متمرکز بود، اوکراین تصمیم گرفت از مرز کم محافظت استفاده کنه و وارد روسیه بشه و یه مقام ارشد امنیتی اوکراین که اسمش فاش نشده به خبرگزاری فرانسه گفت ما در حال حمله هستیم. هدف اینه که مواضع دشمن رو گسترش بدیم و حداکثر خسارت رو وارد کنیم و وضعیت روسیه رو بی‌ثبات کنیم، چون اونا قادر به محافظت از مرز خودشون نیستن. ولی چرا اوکراین به منطقه کورسک روسیه حمله کرد؟ اوایل کیف درباره این حمله سکوت کرد و ولودیمیر زلنسکی رئیس جمهور اوکراین فقط تو 10 اوت به طور غیر مستقیم اونو تایید کرد. اون ادعا کرد که اوکراین به تلاشاش ادامه میده تا جنگو به خاک دشمنا بکشونه. اون هیچ دلیل یا هدف واضحی برای این عملیات اعلام نکرد، اما تو 12 اوت اعلام کرد که حدود 1000 کیلومتر مربع از خاک روسیه الان تحت کنترل کیفه. تحلیلگران نظامی و سیاسی که در حال تلاش برای پاسخ به سوال چرای این حمله هستن عمدتاً توافق دارن که ممکنه یکی از اهداف اصلی این حمله ایجاد یک انحراف تاکتیکی باشه. اوکراین تو ماه‌های گذشته برای مهار نیروهای روسی تو شرق این کشور با دشواری روبرو بود. این نیروها به آرومی پیشروی میکنن و ماه گذشته شهر استراتژیک چاسیفیار رو تصرف کردن. تو شمال شرقی و جنوبم وضعیت به همین اندازه دشواره. با وجود اینکه تو بسیاری از نقاط خط مقدم 1100 کیلومتری وضعیت نیروهای اوکراینی از نظر تعداد و تسلیحات از روسیه ضعیف‌تره، مقامات اوکراینی تصمیم گرفتن که روی ایجاد یک نقطه داغ مبارزه صدها کیلومتر دورتر قمار کنن تا منابع دشمن رو گسترش بدن و بعضی از فشارها از شرق اوکراین به منطقه کورسک تو روسیه منتقل کنن. مارک گالیفتی، کارشناس امنیتی و استاد دانشگاه، به BBC گفت که اوکراین تو ماه‌های گذشته درگیر یک جنگ فرسایشی بوده و حالا نیاز داره برای به دست آوردن مزیت خطر کنه. یک فرمانده اوکراینی تو گفتگو با مجله اکونومیست گفت که این یه قمار بود و ما آماده ترین واحدهای جنگی رو به ضعیفترین نقطه مرز اونا فرستادیم و ذکر کرد که این قمار به اون سرعتی که کیف امیدوار بود جواب نداد. اون میگفت فرمانده های ما احمق نیستن، اونا در حال جابجایی نیروها هستن اما نه به سرعتی که ما دوست داریم.
اونا میدونن که ما نمیتونیم تا 80 یا 100 کیلومتر پشتیبانی نظامی اونا رو گسترش بدیم. و اما سوالی که برای مردم به وجود میاد اینه که واکنش روسیه چطور بود؟ تو تبلیغات روسیه به سرعت تلاش‌ها برای بیرون انداختن دشمنان اوکراین عملیات ضد تروریستی توصیف شد. به 121,000 نفر تو منطقه کورسک و 11,000 نفر دیگه از منطقه همجوار بلگورود دستور داده شد تا خونه‌هاشون رو ترک کنن و مقام‌های روسیه تو این منطقه یک وضعیت اضطراری فدرال اعلام کرد و به ساکنان محلی $115 برای جبران خسارت پرداخت شد. ژنرال والری گراسیموف، رئیس ستاد کل ارتش روسیه، چندین بار تو هفته گذشته ادعا کرد که حمله به اوکراین متوقف شد. این در حالی بود که شواهدی مستند برخلاف این گفته وجود داشت. نکته قابل توجه اینه که ژنرال گراسیموف تو آخرین جلسه شورای امنیت روسیه که توسط پوتین برای حل این بحران برگزار شد حضور داشت. از طرف دیگه الکساندر بورتنیکوف، یکی از نزدیکترین متحدان پوتین و رئیس سرویس امنیتی فدرال روسیه، تو این جلسه حضور داشت. ولادیمیر پوتین تو آخرین بیانیه‌اش درباره این وقایع اوکراین رو به حمله به غیرنظامیان صلحجو متهم کرد و قول داد که پاسخی شایسته بده. پروفسور گالیفتی میگه که اوکراین با خطر واقعی واکنش سخت از طرف روسیه مواجه است. پوتین میتونه موج دیگه از بسیج رو اعلام کنه و چند صد هزار سرباز دیگه رو به نیروهای مسلح خودش در بیاره. اون میگه که روسیه میتونه راههای دیگه برای تشدید درگیری پیدا کنه. تو ماه‌های اخیر اوکراین با یک کارزار بمبارون ویرانگر روسیه علیه زیرساخت‌های انرژی خودش مواجه شد که بیشتر اونا یا تخریب شدن یا به طور جزئی آسیب دیدن. حتی این کارزار ممکنه شدیدتر هم بشه. اما سوال اینجاست که آیا جنگ تو کورسک به معنای تغییر مسیر جنگ اوکراین بوده؟ در جواب باید گفت اینکه ظاهراً تهاجم اوکراین به روسیه به آسونی صورت گرفته، اما باید تو چارچوب چشماندازی بزرگتر بررسی بشه و به احتمال زیاد این حمله ضرورتاً موجب نمیشه که تا این درگیری به این زودی ها به آخر برسه. همونطور که مارک گالیفتی میگه این یه منطقه‌ای به طول 50 مایل و عرض 20 مایله که تو زمینه اندازه‌گیری روسیه و اوکراین این ناچیزه، اما تأثیر سیاسی خیلی مهمتره. بعضی از تحلیلگران معتقدن که اوکراین مشتاق بود به متحدان غربی خودش به ویژه ایالات متحده نشون بده که نیروهاش میتونن به مبارزه ادامه بدن. این عملیات همچنین قدرت مذاکره کیف رو حداقل به شکل موقت تقویت کرد. به نظر میرسه که با حضور نیروهای اوکراینی تو 30 کیلومتری داخل خاک روسیه، مسکو هر گونه پیشنهاد برای تعلیق خطوط جنگی رو تو جایی که در حال حاضر هستن نمیپذیره. این عملیات همچنین روایت جنگ رو برای روس‌ها تو داخل کشور تغییر داد. اما این دیگه یک درگیری دوردست که با برچسب عملیات نظامی ویژه معرفی شده نیست، بلکه رویدادیه که به طور مستقیم روس‌ها رو تحت تاثیر قرار میده. سارا رینزفورد، خبرنگار BBC تو اروپای شرقی میگه با نگاهی به برخی از گزارش‌ها که از منطقه کورسک بیرون میاد، حتی با توجه به فضای کنترل شده رسانه‌های روسی، طبیعیه که برخی از مردم سوالاتی بپرسن. اما این حمله چه تأثیری به آینده زلنسکی و پوتین داره؟ برای رهبرای روسیه و اوکراین این یه لحظه تعیین کننده تو دوره ریاست جمهوری اوناست. برای ولادیمیر پوتین رهبری خودکامه و اغلب انعطاف پذیر که با اتکا به حلقه نزدیکای خودشو به ویژه سرویس امنیتی عادت داره. این رویداد یک چالش بزرگه. پنهان کردن مقیاس تلفات نظامی روسیه به طور فزاینده‌ای دشواره. با جابجایی 10,000 نفر از روس‌ها همچنین سخته که بشه تصویر مورد نظر روسیه رو حفظ کرد. تصویری که تو اون کرملین به اوضاع کنترل داره و اون چه که رخ میده این یک جنگ تمام عیار نیست. همونطور که مارک گالیفتی میگه هر بار که این اتفاق میفته چوب بیشتری رای چرخ ماشین تبلیغاتی کرملین گذاشته میشه و میگه ما تو جنگ‌های گذشته از جنگ شوروی تو افغانستان گرفته تا جنگ‌های روسیه تو چچن دیدیم که کرملین قادر یک روایت خاص رو حفظ کنه،
اما در نهایت بعد از مدتی دنیای واقعی به طور فزاینده‌ای جای روایت تبلیغاتی رو میگیره. برای ولودیمیر زلنسکی این تهاجم به روسیه میتونه به همون اندازه مشکل ساز باشه، اما دلیل این مشکلات برای اون متفاوتن. امیل کاستلمیه تحلیلگریه که میگه بهترین نتیجه برای اوکراین اینه که روسیه به رقم شکست‌ها مقدار قابل توجهی از منابعش رو از مکانهای کلیدی برای بازپس گرفتن هر 1 کیلومتر مربع به این منطقه اعزام کنه. حمله اوکراین به روسیه اگرچه تو کوتاه مدت میتونه به تقویت روحیه اوکراینی‌ها کمک کنه، اما ممکنه به از دست رفتن سرزمین‌های بیشتری از خاک اوکراین تو شرق این کشور بشه، جایی که درگیری‌های سنگین ادامه داره و بعضی از بلاگرهای نظامی روسیه پیشروی‌ها تو این منطقه رو هرچند تایید نشده ستایش کردن. پروفسور گالیفتی میگه که بنبست فعلی تو جنگ نیاز به یک تغییر داشت تا اوضاع رو به حرکت در بیاره، در حالی که تغییر به خوبی در جریانه اما هنوز نتیجه اون نامشخصه. خب دوستان عزیزم، اینم 5 پرسش اصلی درباره تهاجم اوکراین به منطقه کورسک در روسیه بود. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه و اگر دوست دارین ویدیوهای بیشتر رو ببینید ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو فعال کنید.